درود دوستان، چند سال است که ایران ستیزان برای زیر سوال بردن تاریخ شکوهمند ایران باستان ادعای احمقانه رو مطرح میکنن با عنوان ازدواج مردان ایرانی پیش از اسلام با محارم خودشون، با خواهران خودشون، با خاله خودشون، که در کامنت ها هم کمابیش من این مطلب رو میبینم و میخونم. همه ما حتما شنیدیم که در ازدواج درون خانوادگی مثل ازدواج دختر عمو و پسر عمو بیش از 60% احتمال معلولیت، حالا چه ظاهری چه یا ذهنی، وجود داره برای فرزندان اونا. به علت در واقع اختلال ژنتیکی این نوع ازدواج ها اصلا به ازدواج های خطرناک معروف هستن. هر انسان حالا در مجموع 46 کروموزوم داره که هنگام لقاح نصف میشه. هر فرزند سالم 23 کروموزوم از پدر، 23 کروموزوم از مادر دریافت میکنه. این در حالی هستش که در ازدواج‌های خانوادگی هنگام لقاح جمع کروموزوم ممکنه به 47 عدد برسه و یا اختلال ژنتیکی ایجاد بشه که باعث معلولیت بشه. حالا به این موضوع اصلی برمیگردیم که چطور ممکنه یک خواهر و یک برادر که همخون هستن با هم آمیزش بکنن و بچه اونها سالم به دنیا بیاد. برای مثال توت نخ آمون که حاصل ازدواج برادر و خواهر بوده در مصر باستان با معلولیت متولد میشه. اصلا در مصر باستان و زمان بطلمیوس ها که این امرم خیلی متداول بوده، هم معلولیت زیاد بوده هم ژنتیک بسیار ضعیف بوده و عمراشون هم بسیار کوتاه، یعنی به ندرت به 30 سالگی میرسیدن. اگر کتاب کنیز ملکه مصر رو بخونید، زندگی کلوپاترا رو، در اون مفصل به این مسئله میپردازه. با این حساب اگر قرار بود که مردمان ایران باستان هم ازدواج با محارم داشته باشن، باید معلول و عقب مانده ذهنی میبوندن، خیلی هاشون در واقع. و آیا امپراتوری که در 3 قاره گسترده شده بود توسط افراد ناتوان ذهنی ایجاد شده بود یا جنگجویانی توانا؟